درود بر شما به ویدیو دیگری از سلسله ویدیوهای عرفان متافیزیک ماورا خوش آمدین. اگر بار اولی هست که این ویدیو رو میبینید لطفاً ویدیوهای قبلی رو ببینید برای اینکه درک مفاهیم نیازمند درک سلسله مباحثی هست که در ویدیوهای قبلی گفته شده. در ویدیوی قبلی توضیح دادم که در سن 20 سالگی اولین تجربیات خروج از بدنم رو داشتم. روال کار به این صورت بود که در رخت خوابم دراز میکشیدم، ذهنم رو آماده نگه میداشتم، بیدار نگه میداشتم و بعد چیزی که اتفاق میفته اینها رو بیان میکنم. اگر کسانی کامنت روانشناسی در ارتباط با اونها دارن میتونن بیان کنن، یا اینکه تجربیات مشابهی دارن میتونن بیان بکنن، شاید مکمل هم دیگه باشن اینها. بعد به صورتی بسیار هولناک صدایی رو میشنیدم، یک صدای شدید، وحشتناک و بلند رو میشنیدم و بعد به صورتی ناگهانی از داخل یک تونل مکیده میشدم. این مکش میتونم بگم که چه زمانی طول میکشید، خارج از اون مباحث اندازه گیری زمانی هست ولی خیلی سریع اتفاق می افتاد. بعد بلافاصله خودم رو می دیدم که در رخت خوابم دراز کشیدم و به فاصله تقریبا 1 متری از خودم قادر هستم که خودم رو ببینم. در اون مراحل اولیه، بارهای اولیه، من وقتی که از بدن خارج می شدم تلاش می کردم که حرکت بکنم، یعنی جا به جا بشم. شگفتی های بسیاری داشت. اگر به موانعی می خوردم، مثلا اگر کنارم دیوار بود، ترس این رو داشتم که الان به این دیوار برخورد می کنم و به محض اینکه تلاش می کردم که به اون دیوار نخورم برمیگشتم و مجددا در جسم خودم قرار می گرفتم. یا اینکه مثلا سعی می‌کردم برای حرکت کردن مثلا پاهام رو تکون بدم برای اینکه حرکت بکنم و خیلی زود یاد گرفتم که اصلا نیازی به این کارها نیست. به محض اینکه من اراده می‌کنم که جابجا بشم، این جابجایی اتفاق میفته و هیچ نیازی به اون اعضای ظاهری من نیست و خیلی راحت میتونم به اتاق کناری سرک بکشم یا هر جای دیگری که میخوام برم. اینها خب برای کسی که هیچ وقت همچین تجربیاتی نداشته بسیار شگفت انگیز و یک حس خاصی رو داره. اگر کسانی تجربه کرده باشن میدونن که از چی صحبت میکنم و اگر کسانی تجربه نکردن امیدوارم که فرصت تجربه این رو داشته باشن و اون موقع به راحتی درک میکنن که من از چه حسی صحبت میکنم. اما جدای از این هیجان ظاهری که در این کار وجود داشت، مسائل دیگری نیز وجود داشت که لازم هست به اونها پرداخته بشه. ببینید یه زمانی انسان خورشید رو میپرستید و پرستندگان خورشید اون رو قادر مطلق میدونستند. هیچ چیزی بدون خورشید امکان حیات نداشت. اون یک واقعیتی بود. بدون خورشید همه چیز از بین میرفت، گیاهان از بین میرفتن، حیوانات از بین میرفتن، انسان‌ها از بین میرفتن. و این پرستش اون، این تمسک جویی به او باعث می شد که انسان این احساس رو بکنه که یک قدرت بزرگی، یک توان بزرگی، یک انرژی بزرگی، یک چیزی که همه چیز به او در واقع وابسته هست میتونه تسکین دهنده آلام اون باشه. خدای خورشید اما یک خدای خیالی بود، چیزی بود که ذهن انسان ساخته بود. مطلق پنداری که ما در این ارتباط می‌دیدیم حاصل مطلق پنداری و مطلق انگاری ذهن پرستندگان اون بود. وقتی که ذهن پرستندگان خورشید به چیزی ورای خورشید تمایل پیدا کرد، یعنی این احتمال به وجود اومد که چیزی غیر از خورشید فراتر از او و قدرتمندتر از او هم وجود داشته باشه، اون زمان عصر خدایی خورشید آرام آرام به سمت غروب رفت و خدای خورشید غروب کرد و خدای دیگری
جانشین او شد که خدای مرسوم این روزهای مردم هم هنوز هست. این مثال رو زدم نه به مفهوم که اون زمان خدای من باور الهی که داشتم، باور خدایی که داشتم فرو ریخت، بلکه پرسش‌های بسیار جدی رو مطرح کرد. یعنی این که نمیگم که کاملا اون زمان منکر خدا ناباور شدم، به خاطر اینکه چیزهای دیگری رو درک می‌کردم، اما پرسش‌های بسیار جدی رو اون حالات برای من به وجود آورد که منابع اون روز من حداقل پاسخگوی اونها نبودند، یا اینکه من رو منع می‌کردند که کنکاش بیشتری در این زمینه بکنم. خودشون توضیحات کاملی نداشتند و بعضا حتی مواردی بود که به من گفتن که عقلت رو از دست دادی، این چیزی که میگی توهمات هست. شرایط برای خود من اینجوری نبود. من چیزایی رو به عینه واقع میدیدم، تجربه میکردم، با دیگران گفتگو میکردم و بعد میدم اون چیزهایی که من دیدم اتفاق افتادن، چیزهای ساخته ذهن من نیست، در واقعیت انجام پذیرفتن. بنابراین خدای من رو از بین نبرد، اما پرسش‌های بسیار بسیار جدی رو برای من به وجود آورد. اوایل کار همینطور نبود که من هر وقت بخوام این اتفاق برام بیفته، یعنی اینکه کار سختی بود برای اینکه به این حالت برم. میبایست ببخشید جسمم رو بسیار خسته می‌کردم، ذهنم رو بیدار نگه داشتم و همونطور که گفتم در رخت خوابم دراز می‌کشیدم و بعد این اتفاق می‌افتاد. بعد از اون طوری شد، بعد از یک مدتی گذشت طوری شد که وقتی هم که من نمیخواستم میشد. یعنی از یک سر بام که بودیم به سمت دیگر بام رفتیم، از اون ور پایین افتادیم بدون این که من بخواهم هم میشد. اون اوایل فکر میکردم که بنابر اون باورهای دینی مذهبی که خونده بودم، فکر میکردم که روح من از بدنم جدا میشه. بعد وقتی که اینها به خود اتفاق افتاد، اول فکر میکردم که خب من تلاش میکنم، یک کاری انجام میدم، روح من از بدنم جدا میشه. اما بعد هم که این به خود اتفاق میافتاد، این باور خیلی ترسناک شد برای من که این روح من لغو شده و در بدن من باقی نمیمونه و خود به خود جدا میشه. ترک‌ها ضرب المثل خوبی دارن، میگن که به دیوانه یک بیل بده و بعد به اون میدان بده. من هم خب این الان یک فرصت بکری در اختیارم بود و میدان هم باز بود که میتونستم هر کاری که دوست دارم انجام بدم و خب به یک نحوی دنیا رو ول کردم و رفتم ولگردی در اون سمت که ببینم چه خبر هست. بیشتر وقتم رو به صورت ذهنی در اونجا سپری میکردم. امروز که به این مسائل فکر میکنم، اگر بخوام حقیقت موضوع رو بگم برای شما، فکر میکنم که شیطنت‌های کودکانه میکردم و تقریبا هیچ چیزی نمیدونستم. صرفا یک کنجکاوی و یک بازیگوشی بود که یک ذهن نوجوان در اون شرایط سنی یک ابزار جدید رو پیدا کرده بود و خودش رو به اون مشغول کرده بود و این به حدی شگفت انگیز بود که شما اگر یک کودکی داشته باشین و به اون یک اسباب بازی بدین، میتونین روزها مشغولش کنین تا از اون اسباب بازی خسته بشه. حالا ممکن است که هیچ وقت ترکش نکنه، ولی آرام آرام آتشش فرو خواهد نشست. من اسباب بازی پیدا کرده بودم که سیری ناپذیر بود، یعنی به هیچ هر لحظهش چیز جدیدی رو میشد تجربه کرد و نمیشد ازش دل کند، به هیچ عنوان نمیشد ازش دل کند و مدت‌های زیادی درگیرش بودم. اما امروز که فکر میکنم به اون روزا، اگر بخوام صادق باشم باید بگم که بازی گوشی میکردم، شیطنت میکردم و تقریباً هیچ چیزی نمیدانستم و کارهای خطرناک میکردم.
ممنون که با من بودین در این ویدیو. در ویدیوی بعدی منتظر شما هستم.